رستم از ابرها، کردم بر اخم و تخمش صبرها. میرسد از راه مزاحم می شود، سد راهم او مداوم می شود. داستان من و ابر خیره سر، مثل موش است و شکار شیر نر. کلکلم باشد برایش افتخار، هست او با تیرگی ها یک مدار. غیر صبر و حوصله کو چاره ای، غیر قهر و فاصله کو چاره ای. راه حل مشکلم صبر است و بس، جنگ با او بی نتیجه و عبث. نور می بخشم به خاک و آبها، زندگی می گردد از من با صفا. تا نهد پا در حریم زندگی، می کند بر نور من او خیرگی. دردها از خویش می آید پدید، چوب نزدیک است بر هر کس شدید.